یک برادر میگه که در خانه ما یک دو فتنه است. دو فتنه. یکی از وی میگه که مادرم فالبین. یکی نماز ذکر و استیانه همش الله سبحانه و تعالی طلب میکنه. یکی از جمله‌ای که مثلا مادرشون گناه دست میگیره یک فالبین میگن. پیشوی واده زبط لغیری لمیشده است. و گریه همین چوی میخوندم. و قطعی همونو چه معامله کنم؟ یا مادرم کافر یا مسلمان؟ چه معامله کنم؟ و دیومش همسرشون 2 سال پیش اویله داشتگی بیان. حاضر میگن که اصلا من اطاعت نمیکند و مادرم هم اطاعت نمیکند. اگر مثلا گاوزنم میگه مادرم هم گاوزنه دیگه نافرمانی میکند. و روزی از روزها میگه ما گریخ خونشون با خونش رفته از اویلشون. من بکن جور قدیم زندگی کنم گنگر. نمی قدشون زندگی نمیکنم توس که من به چه معامله کنم؟ خیالم که زندگی میشه نعم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. ومسألة يكون مسألة يعني مسألة كبرودار ودر شنيدم فتكيشة مسألة يعني يحكم بيش از چیز درباره مادر يحكمش مادر يعني لا شك قدری حقوق مادر بر فرزند بزرگ باید که فرزند مادر حرمت کند، احترام کند. نعم احترام میکند که وقتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم پرسیدن من ابر الناس یا رسول الله من ابر الناس یا رسول الله قال امك ثم قال امك ثم قال امك. یعنی از همه بسیارترین وقتی که صحابه پرسید که از همه بسیارترین من به کی نیکی کنم، رسول صلی الله علیه وسلم گفت که با مادرت 3 بار. یعنی برای حق مادر حق عظیم، حقش عظیم باید که مادر یعنی احترام کرده، حرمت کردن. و اما این مسئله هایی که مثلا مسئله سحر، جادو، این چیز اعوذ بالله این چیز خطیر این چنین، یعنی این سحر مثلا مسئله سحرگری این چیز تمام دین ادیاننده، تمام ادیان هایی که الله سبحانه و تعالی فرستاده انبیا های رسول به همش عنده یعنی حکم سحر کفر بود. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الاخره من خلق. حتی مثلا همین ها فهمیدن که یعنی همین یهودی ها میدونستن که همین آدمی که به سحر معامله میکند حکم وای چه، یعنی همون فقط به سحر معامله میکنه آدم همونه که از قیامت از روز آخرت چه ناامید شدگی بنده. اعوذ بالله. یعنی برای همین حکمش 4 مذهب امام ابو حنیفه و مالک و شافعی احمد ابن حنبل همه اینا چی میگن، یعنی حکم ساحره، هم سحر کننده، جادوگر حکمش یعنی کفر میگن این چیزا. اما مثلا یعنی با ما وقتی که درباره شخص گپ میزنیم، یعنی آدم جان برادر گفت که من و مادرم چی اعتقاد کنم مسلمان یا کافر، میگم که این چیز با این چیز مشغول نشوی، تو از پای مادر دعوت کردن شف. یعنی برای که شاید که مادر این کار نادونست میکند، دلیل ها بیار تو از قرآن از سنت، دلیل ها بیار مثلا فهمون که مثلا این چیز مثلا یعنی چیزهایی که هست، یعنی الحمدلله اینجا بسیار چیزهای نه گفت که مادر ماشاءالله همین یگونه الله سبحانه و تعالی یگونه این کارهای بسیار گفت که یعنی با پیش وقت بسیار شرک میکرد این کارهای پرتافت است. الحمدلله الان خیلی آهسته چی میشد، یعنی این کاراش هم ترک میکرد. همین به یعنی انسان دائم چنده حسن ظننده میشد، گمان نیکنده میشد. همین به ابو هریره رضی الله تعالی عنه وقتی که یک روز میبیاید نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم به گریان میبیاید که میگوید که رسول الله مادرم تو را دشنام داد استاد از اسلام قبول نمیکند، دعا کن. وقتی رسول صلی الله علیه و سلم دعا میکند سونی چی میکند، یعنی به سبب همین مادر المهم چی میکند اسلام قبول میکند. برای همین انسان هیچ وقت ناامید نمیشد. برای همین از قرآن همین دلیل های میبیارد، از حدیث های میبیارد که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میگوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث صحیح مسلم آمده که حدیث حفصه رضی الله تعالی عنها میگوید که علیه الصلاة و السلام رضی الله تعالی عنها میگوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم من اتى کاهنا فسأله لم تقبل له صلاة 40 یوما. یعنی آدمی که نزد همین ساحر به بیاد یک چیز پرسید، فقط 2 چیز، یعنی آمد پرسید، هم فالبین جادوگر و سحرگر نزدش آمده یک چیز پرسید فقط، وای آدم 40 روز نماز خودش قبول نمیشد. و اگر وای با باور کند چی؟ وای با باور کند چی میگه فقط کفر بما انزل علی محمد، وای
همون چیزی که محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده بود و حقیقت چی میشد کافر میشد. این حکم همین اگر با خلانده حکم ساحر جادوگر خودش چی میشد، یعنی این حالت انده این کار خطیر جدا این مسئله. برای همین این چیز یعنی همین دلیل های آواره باید که نصیحت کند که این کار چه تو که این کار ترک کند، این کار ترک کند، یعنی همین گریخ بستن، یعنی هم و من شر النفاثات فی العقد، یعنی این چی بود نفاثات، یعنی اینای الله تعالی چی نامید همون زنهایی که چی میکنن، یعنی گریخ ها به یعنی ریسمان ها به گریخ کرده بابای صوف کف میکنن مثلا. همین این یک نمودهای سحر بود این چیز، یعنی این چیزهای باید که ترک کنند. نه اما دوی مثلا مسئله یعنی زن، یعنی زن نمیچونین مثلا مادامی که یعنی الحمدلله زن نماز خوان و به حجاب یعنی چی میکند، یعنی این به آدم باید که یعنی سعی و کوشش کند. این خیلی زن باید که دست نتید ندادن در کار، بالعکس یعنی برای که زن که شد رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید که اوصیکم فی النساء خیرا فانهن خلقن من ضلع، یعنی من میگم شما ها به چی به زن ها به نصیحت میکنم برای که زن ها، برای که میگم زن ها از چی ساخته شده یعنی ها زن ها از قبرغه یعنی ساخته شده، برای قبرغه میگم که چی است، یعنی است مهره، یعنی است مهره قبرغه میگن یعنی قبرغه میگم یعنی اینجا جای تختش است. و برای همین یعنی قبرغه میگم که چی میشد کج میشد دوی مثلا کج یعنی معنیش که زن چه خیلی که باشد وینده چه کجی و کمبودی و نقصان وینده های، این به انسان باید که چی کنه صبر کند، یعنی این باید که چی صبر کند. برای همین رسول صلی الله علیه و سلم میگوید که لا یفرق مؤمن مؤمنه ان کره منها خلقا رضی آخره رضی غیره، یعنی مؤمنه یعنی زنش بد نمیبیند، اگر مثلا چیزی بد بیند و دیگه چیز مثلا خلق اخلاقش هایی که چی میشد، یعنی وای چیز مثلا میفوردش مثلا جای خوبش دارد، مثلا مادامی که مادر فرزنداش مثلا نماز خونیش این چیزای مثلا چیزای باید که این چیزای نظر بگرفته، باید که یعنی معاملش خوب کرده، یعنی خیلی مثلا صبر کرد این چیز با این چیز باید که صبر کنه.